جانب تاجیکستان اخیراً 427 قطوس ساکنان قرقیزستان را که هنگام چرانیدن مرز دو کشور را عبور کرده به طرف تاجیکستان گذشته بودند به صاحبانشان برگردانیده است. مرکز مطبوعات خدمات دولتی مرزبانی کمیته امنیت قرقیزستان خبر داد که روز 12 ینور سال 2023 به مرزبانان ریاست مرزبانی ولایت اوش شهروندان قرقیزستان مراجعت کرده خبر دادند که هنگام چرانیدن پاده قطوس‌های آنها عبارت از 427 سر از مرز به طرف تاجیکستان گذشته است. به سبب بد بودن آب و هوا پاده‌بان‌ها نتوانستند مشخصاً به کجا رفتن پاده را معاین کنند و خودشان مستقلانه به جستجوی قطوس‌ها پرداختند. روز 13 ینور در این مسئله مذاکرات نمایندگان قرقیزستان و تاجیکستان صورت گرفته. در پی این گفتگو جانب تاجیکستان 427 سر قطوس را به صاحبانشان برگردانیده است. در خبر گفته نشده است که این حادثه در کدام قطعه مرز ولایت اوش قرقیزستان با تاجیکستان رخ داده است. ولایت اوش با ناحیه‌های لخش وادی رشت و قسمت‌های شمال ولایت مختار کوهستان بدخشان هم مرز میباشد. این حادثه در حالی است که مرز تاجیکستان و قرقیزستان قریب 2 سال باز از جانب بشکک به صورت یک جانبه بسته شده است و رفع شهروندان و واسطه‌های نقلیات و انتقال بارها توسط این مرز منع کرده شده است. یادآور می‌شویم قرقیزستان مرزش با تاجیکستان را از 20 می سال 2021 بلافاصله بعد از تدخلات‌های خونین در مرز این دو کشور برای رفع ساکنان و ماشینا بست و انتقال محصولات نیز بین دو کشور رسما منع شده است.